سلام دوستان عزیز. ما یه فندک یادگاری دوستمون در 15 سال پیش به ما داد. یه چند سالی استفاده نکردیم. امروز به دلمون افتاده که راش بندازیم و استفاده کنیم. فندک زیپو هست و خب این بقول یارو گفتنی دیگه قفله، اصلا نمیچرخه. ببینیم داخلش چه خبره. بالاخره بعد این همه سال پیرمرد، این روی پیرمرد چی نوشته شده؟ بله، توضیحات داده که کیوی فرام چیلدرن و توضیحات لازمه رو دادن. بله خب اول سنگش رو عوض کنیم. سنگ نو، سنگ قدیمی رو در میاریم. برعکس کلیپرهای معمولی که از بالا باید بکشیشون، اینا از پایین. این فنر نگاه کنید، به معنای واقعی رست این بند خدا کشیده شده. شما الان من یه دونه سنگ جدید باز کنم، شما نگاه کنید، مقایسه کنید. بند خدا. خب پس ما اول سنگش رو عوض کنیم، دوباره این سنگ جدید رو میندازیم سر جاش، فنر رو از پشت میبندیم که سنگ رو تو جای خودش محکم کنه. اینو جلوی دوربین نگه دارم. بله سعی کنید بیچو شل نبندید. خب حالا مرحله بعدی میرسه به سوخت بنزین، که بنزین خود زیپو از همینجا شما دقت کنید نوشته شده لیفت تو فیل. ماشاءالله یوزر فرند زیپو. تو هر کاری ما از این کنار از این کنار نمیدیم بالا، بنزین رو باز میکنیم و همونجوری که مشاهده میکنید چند قطره بریزیم، چند قطره که نه بیشتر، ولی منظور زیاد نباید پرش کنیم، چون این بنزین خیلی فراره. پر کردن زیادش تأثیر آنچنانی نداره. این به سمت در جا میزنیم فندک و فندک ما آماده است. حالا یه امتحانی هم بکنیم برای شما دوستان عزیز. بله دیگه تک استارت شد.
فیتیلش هم اگه تو عکس دقت کنی معلوم بشه، تو فیلم فیتیلش هم یه مقدار سیاه شده. فیتیلش هم باید عوض کنم که خب باشه واسه بعد. ممنون از شما واسه وقتی که گذاشتین نگاه کردین با ما بودین. خدا نگهدار. موفق باشید دوستان.